سلام دوستان عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید. به این گردش مجازی خوش اومدید. اینجا بوستان تمدن هستش که به پارک گلبرگ هم معروفه. این پارک در منطقه 8 شهرداری تهران قرار داره و دقیقاً در کنار بزرگراه امام علی احداث شده. پارک تمدن مساحت نسبتاً بزرگ و فضای آروم و دلنشینی داره و بعد از یک روز کاری مکان مناسبی برای استراحت کردنه. توی این پارک امکانات زیادی وجود داره، مثل زمین چمن فوتبال، تعداد زیادی میزهای پینگ پونگ، محوطه مخصوص والیبال، زمین بازی کودکان، سوپرمارکت، گلخونه، کتابخونه و وسایل ورزشی عمومی که در چند نقطه از پارک قرار دارن. سطح پارک هم در بیشتر جاها صاف و وسیعه که برای تفریح با انواع اسکیت کاملا مناسبه. دور تا دور پارک مسیری برای پیاده روی و دوچرخه سواری تعبیه شده که عصرها اکثراً افراد زیادی برای ورزش تو این قسمت‌ها پیاده روی و یا دوچرخه سواری میکنن.
یکی از مکانهای گردشگری جذاب در کنار پارک تمدن موزه یا باغ مینیاتور ایرانه. توی این باغ تعداد زیادی ماکت از اماکن توریستی و تاریخی ایران ساخته شده و توضیحات مختصری رو در کنار هر ماکت روی تابلویی نوشتن. البته در حال حاضر این موزه در حال بازسازی و تعمیرات ماکت ها هستش، اما تو اولین فرصت از این موزه برای شما فیلم برداری میکنم. ممنون که مثل همیشه همراه من بودید و دوربین من رو برای یک گردش مجازی انتخاب کردید. ویدیوهای زیادی تو این پیج هست که میتونید تماشا کنید و لذت ببرید و مثل همیشه منتظر ویدیوی بعدی ما باشید.